رنگ یا بذارش بخور بشنید سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشین، خوش باشین و هر جا هستین سلامت باشین. ویدئوی امشب ما یک کوچولو حال هواش با بقیه ویدئوهامون فرق میکنه. امشب اومدم به یکی از خیابونای پر جنب و جوش شهر و با اینکه الان ساعت حدود 10-11 شبه، همونطور که میبینین اینجا حسابی شلوغه. من که کلی کیف کردم و بهم خوش گذشت، چون اینجا پر از مغازه های مختلف، کلی بروبیا داره و اگه اهل شکمگردی هستین اینجا براتون گزینه خوبیه. من هفته قبل چند روزی سفر بودم و همونطور که قول داده بودم براتون چند تا ویدیو تهیه کردم که خیلی هم ویدیوهای جذابی شد که دعوت میکنم حتما قسمت اولش رو با هم ببینیم. این شهر مدت هاست که به خاطر خوش شدن رودخونه‌اش جذابیتش رو از دست داده بود، اما از شانس خوب من این روزا پر آبه و حسابی شهر زیبا و پر جنب و جوش شده. یا عمره این کارو کنی. اینجا چهارباغ اصفهانه و من بین مردم خونگرم و مهربون اصفهان دارم قدم میزنم. یا بذارش بخور بشنید. جنسش مبیلیم. مال طبقه 2 آقای زاره.
نه خوبه. بپیشم سینما فلسطین جلوتره؟ اگه دلتون واسه اصفهان تنگ شده حتما چنلمو سابسکرایب کنید و تو کامنت ها بهم بگین که آیا تا حالا به اصفهان سفر کردین یا نه و کجاشو بیشتر از همه دوست دارین. من و کانالم همراه باشین که قراره ویدیوهای بیشتری براتون بذارم، مخصوصا از حال و هوای پل خواجو و ساز و آواز شباش که واقعا دلنشینه. من 2-3 بار خودم اینجای خلوت ببینیست نشون میده. چون نشونم استریکت اینطوری هم یکی رو بندازم. صدای مترو صدای مترو یه برو میخوندم برم
آقا سینما فلسطین کجا؟ مرسی. بذار فیلم میگه. بذار 4 دقیقه شد راحت کنم خسته شد. انواع لباس‌های اسپورت راحتی و باشگاه شماره 342 شماره 2